سلام دوستان، امیدوارم هر جا که هستید حالتون خوب باشه. توی این قسمت از آموزش میخوایم با هم اینترمدییت فلو شیت رو بررسی بکنیم. همونطور که گفتیم اینترمدییت فلو شیت برای شبیه سازی سیستم هایی که با هم اینتراکشن ندارن به کار میاد، مثل سیستم های تک بستره و یا سیستم های دو بستره ای که با هم هیچ اینتراکشنی ندارن و همیشه سیکل های ساده رو در واقع با این فلو شیت شبیه سازی کرد که شامل جذب همسو و یا دیزوربشن به صورت همسو هستند. اینترمدییت فلو شیت علاوه بر گس پروداکت و گس فید و همینطور بستر جذب که ما توی سیمپل فلو شیت هم داشتیم، یک سری واحدهای اضافه تری داره که اونها در واقع وایدهای بالا و پایین بستر هستند و همچنین والو هایی که ما توی شبیه سازی استفاده میکنیم. یک مثال از این فلو شیت میخوایم با هم دیگه حل بکنیم که یک سیکل PSA هست که هدف اون جداسازی CO2 از متان هست و با جریان‌های مستقل هم این کار انجام میشه. به ما گفته شده که استپ‌های پرژ و پرشرایزیشن رو با متان خالص قراره که انجام بدیم. همینطور ورودی‌های مسئله ما مشابه ورودی‌های مسئله شماره 1 هستن. یک سری ابجکتیو داریم، میخوایم ببینیم که سیکل ما بعد از گذشت چند تا سیکل به حالت سایکلیک استدی استیت میرسه. همینطور میخوایم فشار بستر و دمای گاز رو بر حسب زمان رسم بکنیم و همچنین مول فرکشن CO2 و CH4 رو میخوایم توی پروداکتمون بر حسب زمان رسم بکنیم و در نهایت پلات لودینگ CO2 بر حسب زمان رو داریم. دو تا پلات پروفایل گفته شده که رسم بکنیم، یکی برای مول فرکشن CO2، یکی مجددا برای لودینگ CO2 و این پلات ها رو میخوایم برای انتهای هر استپ رسم بکنیم. خب طبق معمول اسپن رو بالا میاریم و سیو ازش میگیریم، اون رو با اسم اینترمدییت فلو شیت سیو میکنیم. اولین کار باید کامپوننت هامون رو تعریف بکنیم. این قسمت ها رو توی آموزش های گذشته کاملا با هم بررسی کردیم. دو تا کامپوننت متان و CO2 رو داریم. چون فشار توی مسئله ما بالا هست به اندازه کافی، پراپرتی متد آیدیال رو انتخاب میکنیم. خب این رو میتونیم ببندیم. خب پراپرتی مواد به صورت کامل تعریف شده. وارد لیست دیفالت میشیم و این دوتا رو اضافه میکنیم. مثل چیزی که توی سیمپل فلو شیت داشتیم، ابتدا فید و پروداکت و همچنین بستر جذبمون رو وارد شبیه سازی میکنیم. توی اینترمدییت فلو شیت گفتیم که علاوه بر این واحدها باید دو تا گس تانک وید هم وارد شبیه سازی بکنید که با کلیک کردن روی این قسمت میتونید شما آیکون مورد نظرتون رو انتخاب بکنید. همه اینها یک کار انجام میدن، ولی ما برای ویدهای بالا و پایین بستر معمولا از این دو تا آیکون استفاده میکنیم که از لحاظ ایداری هم مناسب تر هستن. برای پایین بستر این رو قرار میدیم و برای بالای بستر هم یک تانک وید به این صورت. میتونید سایز تانک وید ها رو اینجا با کلیک کردن روشون و بردن موس روی این قسمت هایی که قرمز هست تغییر بدید به هر اندازه‌ای که مورد نیازتون. یونیت دیگه ای که ما توی شبیه سازی داشتیم گس والو بود که اون هم میبینید که حالتهای مختلفی داره و میتونیم مثلا از این حالت استفاده بکنیم و دو تا گس والو هم اینجا قرار بدیم و میتونیم واحد هامون رو رینیم بکنیم. و با یه گس متریال کانکشن اینها رو به هم وصل میکنیم. خب توی این مثال چون ما میخوایم که یک سیکل PSA رو ران بگیریم، علاوه بر این جریان ها نیاز به دو تا جریان دیگه هم داریم. یکی جریان ویست هست و دیگری جریان پرج. باید ببینیم که جریان های ما آیا ورودی حساب میشن توی مسئله‌مون یا جریان های خروجی. برای جریان ویست همونطور که میدونید قراره که ما از پایین بستر مقداری گاز رو خارج بکنیم، بنابراین جریان خروجی ما حساب میشه و اون رو باید از قسمت گس پروداکت اینجا اضافه بکنیم به شبیه سازی و اسمش رو میذاریم ویست. و برای جریان پرچ هم چون به عنوان یک ورودی وارد بستر ما میشه، ما نیاز به یک گس فید داریم، اسم این رو هم میذاریم پرچ. خب برای این دوتا جریان هم نیاز به دوتا والو داریم
که اینها رو هم رینیم میکنیم و با یه گس متریال کانکشن اینها رو هم وصل میکنیم. خب همینطور که میبینید من وقتی الان روی جریان گس متریال کلیک کردم داره اینپوت ها و آوتپوت هایی که میتونم داشته باشم رو به هم نشون میده و میبینید که ما اینجا از بستر جذبمون نمیتونیم خروجی یا ورودی دیگه ای داشته باشیم، ولی از وید هامون میتونیم این کار رو انجام بدیم. در واقع یکی از کاربردهای وید ها توی شبیه سازی همین است و موقعی که شما نیاز دارید که توی شبیه سازیتون چند تا خروجی یا چند تا ورودی داشته باشید میتونید از این گس وید ها استفاده بکنید. خب ما اینجا والو پرج رو میخوایم وصل بکنیم به بالای بستر، چرا که نمیخوایم از پایین پرجمون وارد بشه، میخوایم پرجمون از بالای بستر وارد بشه و همینطور در انتها وارد ویست بشه. خب اینجا یه راه اینه که شما الان بیاین اینو به این وصل بکنید، میبینید که این به این صورت وصل میشه، ولی میتونید اون متریال کانکشنتون رو قبل اینکه رها بکنید در واقع همینجا کلیک چپ رو نگه دارید و هر جایی که دلتون میخواد اون رو وارد بکنید. به عنوان مثلا من این رو اینجا وارد میکنم و خب میبینید که علاوه ظاهری خیلی بهتر میشه. و برای جریان ویستمون هم نیاز به یک خروجی داریم که اون رو هم در واقع از همین وید پایینی بسترمون میگیریم. به این صورت که اینجا کلیکمون رو نگه میداریم و اون رو وارد والو ویستمون میکنیم. خب حالا یکم سعی میکنیم که اینها رو مرتب تر بکنیم و با کنترل A زدن میتونیم همه بلاک ها رو انتخاب بکنیم و اون وقت با کنترل B میتونیم اونها رو الاین بکنیم. همچنین مجددا با کنترل A و کنترل J میتونیم کانکشن ها رو آپدیت بکنیم و به عنوان مثال مجددا من این کار رو انجام میدم. خب میبینید که بعد از چند بار استفاده از شورتکات های کنترل B و کنترل J میتونیم که همه بلاک هامون رو توی یک راستا قرار بدیم و به یک ظاهر مناسب توی فلوشیت برسیم که بعداً در صورت بروز مشکل هم بتونیم به راحتی جریان ها رو ردیابی بکنیم. خب به ترتیب حالا مشخصات جریان ها رو وارد میکنیم. مثال اولمون فیدمون فلوریت 800 در 10⁻⁷ کیلومول به ثانیه رو داشت. کسر مولی متان و کربن دی اکسید هم به ترتیب 62 صدم و 38 صدم بود. دمای خوراک همین 298 بود و فشار هم 10 بار. برخلاف سیمپل فلوشیت که ما می اومدیم اسپک فلوریت رو فیکس قرار میدادیم، توی اینترمدییت فلوشیت که ما والو داریم اسپک فلوریت هامون رو روی حالت فری قرار میدیم، چرا که فلوریت رو با والو ها تنظیم میکنیم. برای جریان پروداکت هم ما باید فشار خروجی رو مشخص بکنیم و کسر مولی رو میتونیم همون متان خالص در نظر بگیریم، ولی خب به صورت ریورس هست و محاسبه میشه و فشار خروجی رو بهتره که یک باوندری در واقع براش ست بکنیم حتما. برای فشار پروداکت باید ببینیم که توی مسئله ما چه باوندری تعریف شده و اینجا 9.85 بار برای ما تعریف شده. اینها رو میبندیم و جریان پرژمون رو تعریف میکنیم که قرار بود از متان خالص برای پرژ استفاده بکنیم و همینطور دماش رو نیازی نیست که اینجا عوض بکنیم و فشارش هم توی مسئله ما 1 بار هست. خب جریان ویست رو باید تعریف بکنیم. جریان ویست مجددا چون یک جریان خروجی هست میتونیم که متغیرهای ریورسیبلش رو تعریف نکنیم، ولی اصولا وقتی که گاز شستشوی شما یک گاز خالص هست بهتره که جریان ویستتون رو هم از همون گاز شستشو به صورت خالص در نظر بگیرید. یعنی به عنوان مثال اینجا ما داریم بستر رو با متان خالص شستشو میدیم، پس جریان ویستمون رو هم ایگرگ ریورسیبلش رو متان خالص در نظر میگیریم. فشار جریان ویست هم توی مسئله ما 9 دهم تعریف شده. نکته که حائز اهمیت هست اینه که شما همیشه توی مسئله‌تون گرادیان فشار رو به درستی رعایت بکنید. به عنوان مثال ما اینجا پرجمون جریان 1 بار بود و جریان ویستمون رو اینجا 9 دهم گرفتیم، پس ما 1 دهم بار اینجا گرادیان فشار داریم که باعث میشه که جریان پرج ما بتونه توی استپ پرج به سمت جریان ویست یک درایوینگ فورسی داشته باشه و بدون مشکل حرکت بکنه. همینطور جریان فیدمون رو 10 بار گرفته بودیم و جریان پروداکت ما 9.85 بود.
و بنابراین 15 صدم بار اینجا هم یک گرادیان فشار داشتیم و توی مسیری که فید باید طی بکنه از بستر تا پروداکت هم این گرادیان فشار توی بستر ما حتما باید رعایت بشه. نکته دیگه ای که حائز اهمیت هست اینه که توی اینترمدیت فلو شیت شما دیگه نمیاید فشار پروداکت یا خروجی های مسئله رو روی حالت فری قرار بدید تا معادله افت فشار در واقع بیاد برای شما فشار رو حساب بکنه و اینجا میاید فشارتون رو روی حالت فیکس قرار میدید و معادله افت فشار میاد جریان های قبلی رو برای شما محاسبه میکنه و جریان پروداکت شما با یه والو از اونها جدا شده و جریان خروجی از بستر شما اول وارد یک وید میشه و بعد وارد یک والو میشه و در انتها وارد پروداکتتون میشه. بنابراین فشار پروداکت شما با فشار جریان خروجی الزاماً یکی نیستش که معادله افت فشار بخواد برای شما این رو حساب بکنه و باید خودتون به صورت باوندری بهش یک عددی رو بدید و اسپکش رو روی حالت فیکس قرار بدید. خب بعد از جریان ها میخوایم وید هامون رو تعریف بکنیم که مثل همیشه میتونیم دیفالت فرم اونها رو بالا بیاریم و اینجا میبینید که مدل تایپ وید ها با دیفالت روی حالت ریورسیبل پرشر ستر قرار داره و اینکلود کامپرشن ترم هم در واقع یک ترمی هست توی معادله موازنه انرژی که شما اگر یس بذارید اون رو در نظر میگیره و اگر نو بذارید اون ترم رو در نظر نمیگیره که معمولا با دیفالت روی یس هست و بیشتر هم با همین سر و کار داریم مگر توی مسئله خاصی بخوایم از اون ترم صرف نظر بکنیم. هیت افکت اسامپشن رو هم میتونید به صورت آدیاباتیک یا نان آدیاباتیک در نظر بگیرید که معمولاً وید هامون رو به صورت آدیاباتیک در نظر بگیرید. از قسمت اسپسیفای میتونید که حجم وید ها رو مشخص بکنید. معمولا ما همون حجم دیفالت 1 ضرب در 10⁻⁵ رو برای وید ها در نظر میگیریم مگر توی بعضی از مسائل خاص بخوایم خودمون حجم بزرگتری برای ویدمون انتخاب بکنیم، ولی به صورت کلی با اون مقدار دیفالت شما میتونید برنامه‌تون رو ران بگیرید. و از قسمت پریستس و اینیشیالز باید مقادیر اولیه رو برای ویدتون تعریف بکنید. معمولا برای وید پایین بستر میتونید مقادیر اولیه رو مشابه فیدتون تعریف بکنید. به عنوان مثال من اینجا فید رو باز میکنم و مقادیر فید رو کپی میکنم و اینجا پیست میکنم و میتونید برای اطمینان فشار وید پایین رو هم یک میزان خیلی جزئی از فشار فیدتون کمتر بگیرید. وید بالای بستر رو هم به همین صورت میتونیم تعریف بکنیم. کسر مولی وید بالای بستر رو معمولا مطابق با کسر مولی اولیه خود بستر در نظر میگیریم. چون که توی این مسئله هم میخوایم بسترمون رو به صورت فرش در نظر بگیریم، کسر مولی متان رو توی اون 1 و کسر مولی CO2 رو توش 0 قرار میدیم. دما هم چه برای این وید بالا و چه برای این وید پایین میشه دمای اولیه بستر ما که دمای اولیه بستر رو هم میخوایم همون 298/15 در نظر بگیریم. خب برید فشار وید بالای بستر در واقع میشه فشار خروجی از نود 20 بستر شما، یعنی وقتی افت فشار توی بستر شما اعمال میشه اون پایین ترین فشار میرسه به نقطه 20 که همین نقطه میشه و فشار اولیه برای این نقطه رو شما میتونید به دو صورت اینجا عدد بدید بهش. یکی خب میتونید یک مقدار اولیه مطابق با فشاری که توی پایین بستر به دست آوردید بدید. به عنوان مثال ما فشار پایین بستر رو 9.999 گذاشته بودیم، میتونیم یه واحد ازش کم بکنیم و اون رو به این صورت بدیم به نرم افزار. یا اینکه اگه بخواید عدد دقیق تری بدید باید یک طور مسئله رو با سیمپل فلو شیت حل بکنید و اونجا افت فشار بسترتون رو محاسبه بکنید و پایین ترین فشاری که نقطه 20 بستر شما میرسه اون فشار رو به عنوان یک مقدار اولیه اینجا به نرم افزار بدید. خب من در واقع اینجا مسئله یکمون رو آوردم که سیمپل فلو شیت همین مسئله‌ای بود که داشتیم با هم حل می‌کردیم. اگر اینجا بستر رو باز بکنم و فشار بستر رو اینجا برای شما بیارم، وقتی بستر رو به صورت داینامیک ران میگرفتیم میدیدید که اینجا افت فشار بستر شما محاسبه میشد و توی نقطه 20 میبینید که فشار شما به این عدد رسیده. ما میتونیم این عدد رو کپی بکنیم و توی
اینترمدییت فلو شیتمون از این عدد برای فشار وید بالا استفاده بکنیم و برای وید پایین هم میتونیم در واقع عددی که روی نود اول بسترمون هست رو قرار بدیم که اینجا حالا 10 بار هست و افت فشار توی مسئله خیلی ناچیز بوده، ولی ما میتونیم همین مقدار 9.5 تا 9 رو به عنوان فشار اولیه برای وید پایینمون قرار بدیم. خب حالا همونطور که میبینید توی این مسئله افت فشار خیلی عدد ناچیزی هست و شاید خیلی تفاوتی هم نمیکرد اگر حتی اون عدد اولیه رو ما به نرم افزار میدادیم و میذاشتیم که خودش حساب بکنه. ولی خب برای مسائلی که ممکنه افت فشار یه ذره بالاتر باشه، شاید اگر شما از این روش استفاده بکنید بتونید در واقع به نرم افزار کمک بکنید که افت فشار دقیق‌تری رو برای شما محاسبه بکنه. خب حالا میخوایم مشخصات خود بستر جذب رو تعریف کنیم که فرمش رو بالا میاریم به این صورت، علایه اولش رو باز میکنیم. همینطور که توی مسئله هم گفته شده بود، مشخصات و اطلاعات ورودی این مسئله با مشخصات و اطلاعات ورودی مسئله شماره 1 یکی هست. بنابراین ما چون کانفیگوریشن بستر مسئله شماره 1 رو قدیم سیف کرده بودیم، اینجا با گزینه اوپن میتونیم اون اطلاعات مربوط به بستر جذب مسئله 1 رو اینجا لود بکنیم و کافیه که این رو دابل کلیک بکنیم روش. خب اینجا توی پنجره سیمولیشن مسیج هم میبینید که نشون داده که همه فرضیات و متغیرها مقادیرشون لود شده توی نرم افزار. و اگه یک نگاهی به خود بستر جذبمون هم بندازیم، میبینیم که دقیقاً همون فرضیات مدلی که توی مسئله 1 داشتیم لود شده. همینطور توی قسمت اسپسیفای میبینیم که تمامی مقادیر ورودیامون هم به درستی لود شده و فقط تنها قسمتی که ما باید خودمون پرش بکنیم قسمت پریست و اینیشیالز هست و خب ما موقع سیو گرفتن این قسمت رو پر نکرده بودیم توی کانفیگوریشن بسترمون. حالا ما اینجا میخوایم که بسترمون مجددا از گاز متان پر باشه و جزئی که داریم جذب میکنیم CO2 هست. دمای نود اولیه گاز هم به این صورت 298 در نظر گرفته شده. خب اطلاعات مسئله ما الان بجز والف‌ها که سراغشون میریم کامل هستن و میتونیم یک دور مسئله رو اینیشیالایز بکنیم. میبینید که من اینجا بستر جذبم رو اینیشیالایز کردم و اینجا نشون میده که مسئله ما توی حالت کامپلیت قرار گرفته. حالا این ویدایی که بالا و پایین بسترمون هست، اینا هم اگه دقت بکنید وقتی روشون میریم یه گزینه اینیشیالایز داره که باید اینها رو هم در واقع روشون کلیک بکنید و میبینید که اینجا نشون میده که اینها هم اینیشیالایز میشن. و خب یه راه دیگه این بود که ما بیایم از این فلو شیت استفاده بکنیم و چک ان اینیشیالایز رو بزنیم. وقتی که این گزینه رو میزنیم میبینید که علاوه بر بستر جذب ما در واقع میاد این وید ها رو هم برای ما مجددا اینیشیالایز میکنه و خب میگه که اروری پیدا نکرده توی برنامه. یک دور هم باید ما یک ران اینیشیالایز بگیریم از برنامه. خب الان تنها یونیت هایی که اینجا ما تعریفشون نکردیم در واقع گس والو های ما هستن که اگر مثلا من اینجا والو فید رو باز بکنم میبینید که اینجا نوشته که ریورسیبل فلو ستر هست به صورت دیفالت که خب میدونیم والو ما کارش ست کردن جریان هست و اینجا والو کاراکتریستیک رو شما میتونید روی حالتهای مختلفی بذارید. به عنوان مثال والو چاک داره، ISA داره، لینیر داره، پاپ داره و معمولا ما با همین والو لینیر کار داریم و بسته به این که این والو رو روی چه حالتی قرار بدی، وقتی شما این گزینه اسپسیفای رو میزنید یک سری متغیر خاصی رو از شما میخواد برای اینکه تنظیمات والو رو انجام بدید. به عنوان مثال والو لینیر یک گزینه‌ای داره به اسم اکتیو اسپسیفیکیشن که این نوشته که اپریشن اسپک هست و وقتی روی حالت 0 باشه به معنی آف و روی حالت 1 باشه به معنی آن، روی حالت 2 باشه به معنی CV و روی حالت 3 باشه به معنی فلو ریت هست. خب اینجا با هم مشخصات والوی که به صورت لینیر کار میکنه رو داریم میبینیم. فرمولی که برای این والو داریم F مساوی CB دلتا P هست، یعنی فرمول جریان با افت فشار با یک ضریبی به اسم CB تناسب پیدا میکنه. همچنین اون والو اکتیو اسپسیفیکیشنی که داشتیم معنی مقادیرش به این صورت هست. وقتی که شما اون رو روی صفر قرار میدید به این معنی هست که والو شما کاملا بسته است و هیچ جریانی از والو عبور نمیکنه. وقتی که اون رو روی 1 قرار میدید به این معنی هست که والو شما به صورت کامل باز هست و
تمامی جریان میتونه از والو شما عبور بکنه. و در واقع حالت صفر و حالت یک مثل این هستش که شما یک والوی داشته باشید که CV شما توی حالت صفر به صفر میل میکنه و توی حالت یک CV شما به یک عدد بی‌نهایتی میل میکنه و در واقع باعث میشه که والو شما کاملا باز باشه. توی حالتی که عدد 2 رو بدیم به این اکتیو اسپسیفیکیشن، باید خودمون بیایم یک CV تعریف بکنیم برای نرم افزار و به این CV یک عددی رو بدیم که مطابق اون بیاد جریان رو محاسبه بکنه. و خب طبیعتا هرچی این CV عدد بزرگتری باشه جریان بیشتری رو عبور میده و هرچی عدد کوچیکتری باشه جریان کمتری رو. تو حالتی که عدد 3 بدیم به این معنی هست که یک فلو ریت فیکسدی رو مد نظرمون هست که از والو ما عبور میکنه. بنابراین چون دیوی فید ما تو این مسئله ثابت هست، ما این مشخصه رو روی عدد 3 میذاریم. فلو ریتی که مد نظر داریم برای جریان فیدمون یک فلو ریت ثابتی هست و میخوایم که والو ما اون فلو ریت ثابت رو از خودش عبور بده و اون وقت دیگه مهم نیستش که CV عددش چند باشه. همونطور که خودش هم اینجا نوشته که AS وقتی برابر 3 هست اینجا باید بیاین شما این رو اسپسیفای بکنید و اگه 2 قرار میدادیم باید اون وقت یک عددی برای CV اسپسیفای میکردیم. خب اینجا همون عدد 8E-7 رو میذاریم که فلو ریت فیدمون بود. برای والو پروداکتمون هم میتونیم که کاملا اون رو باز یا فولی اوپن در نظر بگیریم و مجددا وقتی اون رو روی حالت فولی اوپن میذاریم دیگه نیازی نیستش که این اعداد رو تعریف بکنیم و اهمیتی ندارن اعدادشون. برای والو پرژمون هم فعلا اون رو عدد 0 قرار میدیم. این دلیلش هست که ما شرایط والو هامون رو مطابق استپ اولمون فعلا تعریف میکنیم تا بعدا مشخص کنیم که توی هر استپ این والو ها دارن به چه صورتی عمل میکنن. ولی اون حالت اولیه‌ای که براشون مشخص میکنیم طبیعتا مطابق با حالت اولیه استپ جذبمون هستن که فرآیند ما میخواد شروع به کار بکنه. بنابراین در شروع کار ما والوی که مربوط به پرژمون هست بسته هست، همینطور والوی که برای ویستمون هم داریم بسته هست، پس اینم 0 قرار میدیم. خب ما اینجا الان همه مشخصات مربوط به شبیه سازی رو وارد کردیم و تنها چیزی که باقی مونده اینه که سیکل شبیه سازیمون رو تعریف بکنیم. برای تعریف کردن سیکل شبیه سازی شما از قسمت تولز باید سایکل ارگانایزر رو وارد شبیه سازیتون بکنید. کافیه که روش کلیک بکنید و میبینید که آیکون سایکل ارگانایزر وارد شبیه سازی شما میشه. این پنجره‌ای که اینجا باز شده مربوط به تنظیمات سایکل ارگانایزر هست و اگه من الان این رو ببندم، معمولا وقتی که این رو میبندیم بهمون میگه که میخواید تغییرات رو سیو بکنید برای سایکل ارگانایزر یا نه، که بهتره که یس رو بزنیم. حالا اینجا که ما تغییر خاصی نداده بودیم، ولی اگر شما مجددا روی سایکل ارگانایزرتون دابل کلیک بکنید میبینید که همین پنجره برای شما لود میشه. توی این پنجره میتونید سیکل‌های مختلفی رو برای شبیه سازیتون تعریف بکنید. مثلا اینجا سیکل 1 رو داریم. مثلا اگه بخوایم 2 تا سیکل مختلف تعریف کنیم، اینجا حواستون باشه من دارم راجع به سیکل صحبت میکنم و راجع به استپ صحبت نمیکنم. به عنوان مثال ما توی این مسئله کلا یک دونه سیکل PSA داریم که شامل 4 تا مرحله یا استپ میشه، ولی حتی اینجا میتونید شما مثلا 2 تا سیکل تعریف بکنید. به عنوان مثال من اینجا اگه نیو سایکل رو بزنم و گزینه یس رو بزنم، میبینید که سیکل دوم ما هم اینجا اضافه شد. ولی خب توی این مثلا ما همون یک دونه سیکل رو نیاز داریم، پس سیکل دوم رو دیلیت میکنم. میتونیم اسم سیکلمون رو اینجا تغییر بدیم و مثلا بنویسیم PSA 4 مرحله‌ای. خب از این قسمت که بیایم پایین‌تر میبینید اینجا استپ ها رو دونه دونه نوشته. مثلا این استپ 1 هست و شما میتونید اگه بخواید با این گزینه اد یا اینسرت استپ های بعدی رو هم اضافه بکنید و اینجا میتونید اسم مرحله رو بنویسید. به عنوان مثال مرحله اول مرحله ادزورپشن هست و میتونید تایمش رو مشخص کنید. تایم مرحله ادزورپشن ما 40 ثانیه بود و اینجا 4 تا گزینه وجود داره که یکیش تایم درایون هست و اون 3 تا دیگه مربوط به حالت ایونتس درایون میشه. در واقع این داره میگه که اون مرحله شما رو چه مکانیزمی داره کنترل میکنه. اگه رو حالت تایم درایون باشین که یعنی زمان داره اون رو کنترل میکنه، یعنی شما هر مقداری از ثانیه رو که اینجا وارد بکنید یا حالا دقیقه یا ساعت، به همون میزان استپ شما ادامه پیدا میکنه و تا اون مقدار ثانیه
تموم نشه استپ شما متوقف نمیشه. توی قسمت ایونت درایون میتونید یک متغیری رو اینجا مشخص بکنید و بگید که مثلا این متغیر اگر بزرگتر مساوی با وقتی که این روی گزینه ولیو باشه یک مقداری باشه، اون استپ شما متوقف میشه. یعنی یک شرطی دارین تعریف میکنید. یا اینکه یک وریبل رو مشخص بکنید، بگید که این وریبلی که ما اینجا مشخص کردیم اگر بزرگتر مساوی با این وریبل بود، اون استپ ما متوقف بشه. یعنی که حتی اصلا میتونید همه اینها رو خودتون به صورت یک اکسپرشن اینجا وارد بکنید و هر سه تا این حالت ها برای زمانی هست که ما یک شرطی یا یک اتفاقی رو داریم مشخص میکنیم که اون شرط اگر ارضا بشه استپ ما متوقف میشه. حالا این حالت ها رو حتما با هم بررسی میکنیم به صورت دقیق تر و میبینیم که به چه صورتی عمل میکنه، ولی فعلا توی این مرحله ما استپ جذبمون در واقع تایم درایون بود و 40 ثانیه هم برای این استپ مد نظرمون بود. اینجا در واقع توی قسمت استپ میبینید که یه گزینه کنترل داره، یه گزینه manipulated داره، یه گزینه other داره و add و insert step. این گزینه ها در واقع همین گزینه های هستن که وقتی شما روی یک step کلیک راست میکنید برای شما میاره. یعنی از این دوتا طریق میتونید به این گزینه ها دسترسی داشته باشید. قسمت کنترلش که بزنید میاره شما رو به همین قسمت کنترل که الان ما روش قرار داریم که میتونیم حالا تایم و موارد دیگر رو مشخص بکنیم. قسمت دیگه‌ای که ما الان برای این مسئله بهش نیاز داریم قسمت manipulated هست. قسمت manipulated رو باید برای هر استپ شما مشخص بکنید. در واقع اون جایی هست که شما میگید توی یک استپ خاص مثلا والو های شما به چه صورتی عمل بکنه، یا هر اتفاقی که میخواید توی اون استپ بیفته، هر متغیری که میخواید به هر عددی که مورد نظر شماست در بیاد، باید توی این قسمت اون رو مشخص بکنید. بنابراین ما روی استپ 1 کلیک راست میکنیم و روی منیپولیتدش میزنیم و وارد این قسمت میشیم. برای اولین استپ سایکلتون خوبه که همه متغیرهایی که توی مسئله باشون سر و کار دارید رو تعریف بکنید، چرا که هر بار که سیکل شما روی استپ 1 برمیگرده باید اینها به یک مقدار اولیه‌ای مجددا ریست بشن. برای اینکه اینجا بخواید وریبل ها رو اضافه بکنید باید با زدن کلیک راست گزینه اد وارد این لیست وریبل سلکتور بشید. خب اینجا مثلا ما میتونیم فید والو رو سرچ بکنیم، میبینید که خودش مواردی که مربوط به فید والو هست رو برای من آورده که یکیش اکتیو اسپسیفیکیشن هست و مثلا فلو ریت رو میبینیم، سی وی رو میبینیم و بقیه موارد. خب ما توی این مسئله استپ جذبمون همونطور که نشون دادیم با فلو ریت ثابت فید تعریف شده. بنابراین گزینه اکتیو اسپسیفیکیشن رو انتخاب میکنیم و با نگه داشتن کنترل میتونیم یه متغیر دیگه که فلو ریت هست رو هم برای والومون انتخاب بکنیم. همینطور اگه من اسکرول رو بدم پایین میتونم هنوز متغیرهای دیگه رو هم انتخاب بکنم. مثلا اینجا پروداکت والو اسپسیفیکیشن رو میبینیم که اون هم موردی هست که ما میخوایم توی استپ 1 مون تکلیفش رو مشخص بکنیم. و اگر من اینجا پایین تر بیام میبینید که مثلا پرج والومون هم اینجا میتونیم انتخاب بکنیم و اگه باز پایین تر بیام اینجا ویست والو هم میتونیم مقدار اکتیو اسپسیفیکیشنش رو انتخاب بکنیم. حالا میتونستیم دونه دونه هم اینا رو انتخاب بکنیم و گزینه سلکت رو بزنیم تا به لیستمون اضافه بشه، ولی خب وقتی چند تا رو با هم انتخاب بکنیم راحت تر هست و اینجا سلکت رو میزنیم و میبینیم که همشون وارد لیست ما شده. ما 4 تا والو داشتیم توی استپ 1 هم توقع داریم که 4 تا اکتیو اسپسیفیکیشن اینجا حداقل مشاهده بکنیم. خب توی این مسئله ما استپ 4مون که استپ پرشرایزیشن هست با همون جریان فید انجام میشه، ولی به این صورت که فید ما کامپوزیشن متانش روی 1 قرار میگیره تا در واقع متان خالص باشه. بنابراین توی این استپ 1مون میخوایم که کامپوزیشن فیدمون رو تعریف بکنیم که وقتی این توی استپ 4 به این مقدار 1 رسید دوباره روی استپ 1 ریست بشه مقدارش.
بنابراین اینجا فید رو سرچ میکنیم و ایگرگ های فوروارد رو برای این دوتا کامپوننت اضافه میکنیم. خب همینها کافیه و میتونیم که بریم استپ دومون رو تعریف بکنیم. من مجددا به قسمت کنترل میام و اینجا اد اینسرت استپ رو میزنم. اینجا در واقع وقتی اد استپ رو میزنید میگه که میخواید که استپ بعدی رو بعد این استپ 1 قرار بده یا قبلش قرار بده. خب ما اینجا میخوایم بعدش در واقع قرار بده، پس افتر رو میزنیم و بعد میگه که میخوای اطلاعات مربوط به استپ 1 رو کپی بکنی توی استپ 2 یا اینکه نه. و اینجا میتونیم که یس رو بزنیم تا اطلاعات مرحله 2 میبینید که حتی تایم درایون بودنش و حتی اسمش و منیپولیتد وریبل هاش همه روی استپ 1 کپی شدن. و خب ما دیگه توی استپ 2 این دوتا متغیر رو نیازی نداریم، بنابراین اینها رو انتخاب میکنیم و دیلیتشون میکنیم. خب الان همطور که میبینید توی استپ 1 به این صورت تعریف شده که والو فید ما با یک فلو خاص بازه و والو پروداکت ما هم کاملا بازه، بنابراین ما داریم محصول میگیریم از استرمون و والو های پرج و ویست هم بسته هستن، چرا که فعلا دیزورپشن ما شروع نشده و مرحله محصولگیری ما یا ادزورپشن ما هست. خب بعد از اینکه استپ 1 رو تعریف کردیم نوبت به استپ 2 میرسه که استپ بلو داون هست و 20 ثانیه هم مدت زمانش هست. توی استپ بلو داون بعد از اینکه استپ جذب ما به پایان میرسه ما میخوایم از پایین بستر فشار بستر جذبمون رو تا فشار جریان ویست در واقع خالی بکنیم یا پایین بیاریم و بسترمون رو بلو داون بکنیم. بنابراین اینجا فید والومون رو میبندیم، همینطور فید پروداکتمون هم میبندیم، یعنی 0 قرار میدیم و ویستمون رو باز میذاریم. حالا اینجا شما میتونید که فید ویست رو به صورت فولی اوپن یا 1 در نظر بگیرید که این معمولا پیشنهاد نمیشه، به این دلیل که این باعث میشه که کل فرآیند بلو داون شما توی یک لحظه اتفاق بیفته و تمام گازی که توی بستر شما هست در یک آن وارد والو ویستتون بشه و این خب هم با واقعیت خیلی تطابق نداره، همین که میتونه باعث مشکلات عددی توی برنامه‌تون بشه. بنابراین ما این رو روی حالت 2 میذاریم و والومون یک سی وی میدیم. اینجا هم کافیه که والو ویست رو سرچ بکنیم و سی وی اون رو اضافه بکنیم اینجا. خب حالا اینکه به چه صورتی باید سی وی این والو رو تنظیم بکنیم، ادسیم توی قسمت تولزش که برید یک سی وی استیمیتور داره. گزینه سی وی استیمیتور رو که بزنید یک فایل اکسل برای شما باز میکنه. این فایل اکسل 3 تا شیت مختلف داره که حالا یه قسمتش اومده در واقع روابط ریاضی که برای این استیمیت کردن هست رو ارائه کرده و توضیح داده که حالا به چه صورتی فرمولش به دست میاد. این دوتا قسمت، این قسمت دومیه یه ذره کاملتر هست اطلاعاتش، قسمت اولی هم همونه ولی اطلاعات کمتری برای ورودی از شما میخواد. شما به این صورت میتونید از این اکسل شیت استفاده بکنید که توی قسمت دومش بیاید و اولین کار حجم افکتیو بسترتون رو حساب بکنید. حجم افکتیو بسترتون در واقع میشه مجموع حجم افکتیو هر کدوم از لایه‌های جذب شما. به عنوان مثال ما توی این مسئله یه لایه جاذب بیشتر نداریم و فقط باید اطلاعات اون یه لایه جاذب رو اینجا پر بکنیم که من اگر بستر جذبمون رو اینجا بالا بیارم میبینید که به عنوان مثال ارتفاع بستر به این صورت هست، قطر بستر ما به این صورت هست و اپسیلون بستر و اپسیلون دانه هم به این صورت هست. این باعث میشه که اینجا حجم افکتیو بستر ما به دست میاد. این اکسل شیت یک سری خونه های آبی داره، همونطور که میبینید اینجا و همینطور اینجا یک سری خونه هایی داره که با رنگ قرمز اونها رو نشون داده. اونایی که رنگ قرمز هستن رو خودش هم گفته که لازم نیست کاری بکنید و نوشته فقط مقادیری که آبی هستن رو مودیفای بکنید. حالا اینجا ما حجم افکتیو لایه رو که به دست آوردیم بعد اون زمان استپمون هم اینجا بهش بدیم. مثلا بلو داون ما 20 ثانیه هست که میخوایم سی وی والو رو براش حساب بکنیم. همچنین دمای گاز ما هم همون 298 میتونیم در نظر
نظر بگیریم. البته که ممکنه به خاطر تغییرات فشار قطعا یک تغییراتی داشته باشیم، ولی فعلا اون رو همین عدد قرار میدیم و اینجا باید این 4 تا فشار رو تنظیم بکنیم. 2 تا فشار که مربوط به بستر جذب ما هستن که داره میگه که بستر شما اول توی چه فشاری هست. خب ما میدونیم که بستر ما توی فشار مثلا 10 بار هست و قراره به چه فشاری برسه؟ قراره به فشار 9 دهم برسه. بعد اینجا باید اکسترنال پرشرمون رو قرار بدیم. اکسترنال پرشر ما در واقع اون فشاری هست که قراره باعث این تغییرات فشار بشه، یعنی اون فشار خارجی ما هست. به عنوان مثال ما اینجا یک جریان ویستی داریم که شیر اون باز میشه و اون جریان ویست باعث میشه که فشار بستر ما کاهش پیدا بکنه. پس اکسترنال پرشر ما میشه همون فشار جریان ویستمون که 9 دهم هست. حالا وقتی اینجا شما همه رو 9 دهم میذارین میبینید که میگه فشارها برابر هستن. این به این دلیل هست که ما در عمل هیچ وقت نمیتونیم وقتی فشار خارجیمون یک عددی هست دقیقاً به اون عدد برسیم. مثلا اگه اینجا کاهش فشار داریم یک ذره فشار بالاتری به دست میاریم. مثلا من میتونم اینجا چند تا صفر بذارم و یک قرار بدم. میبینید که اینجا برای ما عدد CV رو تخمین زده. و خب اگه این اعشار و دقتش رو شما هی زیادتر بکنید این عدد تغییر میکنه و حتی میتونید مثلا این رو خیلی زیاد بکنید تا جایی که در واقع به شما این ارور ایکوال رو نده. اینجا الان مثلا من چند تا صفر دیگه کم بکنم ازش، تقریبا این عدد دیگه ثابت میشه مثلا روی همچین عدد. اگر 2 تا صفر دیگه بهش اضافه بکنیم باز این داره عدد بزرگتری رو نشون میده و به این صورت. حالا اینجا میبینید که ما الان درسته نوشتیم 9 دهم اینجا، ولی در واقع یک مقدار خیلی خیلی کمی از این عدد 9 دهم بزرگتر هست، بنابراین یک CV به ما گزارش کرده و این CV در واقع یک مقدار استیمیت شده است، یعنی لزومی نداره که این CV الان دقیقاً به شما جواب درستی رو بده، ولی میتونه یک مقدار اولیه خوبی باشه برای اینکه این رو شما امتحان بکنید و بعدش اون رو تیون بکنید تا به عدد مورد نظرتون برسید. حالا من این رو اینجا کپی میکنم و توی سایکل ارگانایزر به عنوان CV ویست انتخاب میکنم. مطمئن بشید که دقیقاً اینجا عدد رو به درستی وارد کردید. خب حالا قبل اینکه ما بخوایم مثلا استپ های بعدی رو وارد شبیه سازیمون بکنیم میتونیم همین 2 تا استپ رو اینجا جنریت بکنیم تا یک دور برنامه‌مون رو ران بگیریم و ببینیم که CV بلو داون ما آیا به درستی تعریف شده یا خیر. همیشه موقع شبیه سازی خوبه که شما برنامه‌تون رو ذره ذره دیولپ بکنید و لازم نیستش که مثلا وقتی شما 8 تا استپ دارین هر 8 تا رو تعریف بکنید و برنامه‌تون رو ران بگیرید. میتونید که کم کم استپ ها رو تعریف بکنید و از صحت اونها مطمئن بشید و در نهایت سیکلتون رو کامل بکنید. خب من این پنجره رو میبندم. میبینید که بعد اینکه ما سایکل ارگانایزرمون رو اکتیو کردیم اینجا خودش یک اسنپ شاتی رو هم با این اسم پیش‌فرضش برای ما سیف کرده. یک نکته‌ای که هست اینه که همیشه قبل اینکه برنامه‌تون رو ران بگیرید خوبه که نمودارهایی که می‌خواید رسم بکنید رو فرم‌هاش رو ایجاد بکنید. حالا ما اینجا برای اینکه متوجه بشیم که شبیه سازیمون تا همین 2 تا استپ داره بدون مشکل عمل میکنه می‌خوایم نمودار فشار رو بر حسب زمان رسم بکنیم. معمولاً اولین متغیری که شما باید توی یک فرآیند PSA چک بکنیدش فشار بستر هست. میشه گفت اگر توی سیکل PSA شما نمودار فشار بسترتون به درستی عمل بکنه احتمال موفقیت سیکل شما خیلی بالا میره. بنابراین همیشه نمودار فشار رو ما اول رسم میکنیم تا مطمئن بشیم که سیکلمون داره به درستی کار میکنه. حالا اینجا برای چک کردن مرحله بلو داون ما میایم فشار نقطه 20 رو رسم میکنیم. علت این هست که توی استپ بلو داون ما داریم از نقطه 1 فشار بستر رو کاهش میدیم و نقطه‌ای که میخوایم فشارش در واقع به فشار ویست ما برسه نقطه 20 بستر ما هست و اگر نقطه 20 به این فشار رسیده باشه مطمئنا نقطه اول هم به این فشار رسیده. خب این رو میبندیم و یک دور برنامه رو چک اند اینیشیال میکنیم و یک ران اینیشیالیزیشن میگیریم. همینطور یک سیو از برنامه‌مون میگیریم و یک ران داینامیک رو اینجا انجام میدیم.
خب میبینید که برنامه ما بدون هیچ مشکلی هر دو تا استپ رو ران گرفت و اینطور که داریم توی سیمولیشن مسیج میبینیم اومده گفته که سایکل یک شما که این اسم رو داره سیکل اولش رو ران گرفته. سیکل اول اینجا اولین استپش ادزورپشن هست که 40 ثانیه بوده. بعد استپ دوم بلو داون هست که 20 ثانیه هست که اون هم میبینید تا ثانیه 60 ادامه پیدا کرده و اینجا گفته که یک سیکل اجرا شده. حالا اینکه چرا الان یک دونه سیکل رو برای ما اجرا کرده، این دلیلش این هست که توی فرم سایکل اورگانایزر اگه بریم توی قسمت سایکل آپشنز مکسیموم سایکل اینجا روی 1 هست. حالا تنظیمات دیگه اینجا داره که بهش میپردازیم، ولی اولین تنظیماتی که شما میتونید اینجا توی این آپشن ها تغییر بدید ماکسیموم تعداد سایکل ها هست که الان اگر این مثلا روی عدد 5 بود اینجا میومد 5 تا سیکل رو برای ما اجرا میکرد، ولی چون روی عدد 1 هست سر یک دونه سیکل برنامه ما متوقف شد و اینجا میگه که اگر میخواد یک سیکل دیگه هم این رو جلو برید کافیه که ران باتن رو دوباره کلیک بکنید روش. حالا ما این نمودار رو یه بررسی میکنیم. میبینید که فشار نقطه 20 ما توی 40 ثانیه اول تقریبا ثابت هست به جز افت فشار بستر که طبیعتا انتظار داریم توی استپ ادزورپشن اتفاق بیفته. از ثانیه 40 تا 60 هم ما استپ بلو داون رو داریم که فشار ما کاهش پیدا کرده و تقریبا میبینیم که توی 60 ثانیه حالا میتونیم اینجا عدد دقیقش رو هم بخونیم تا فشار 99 صدم بستر ما فشارش اومده پایین و این فاصله زیادی نداره با مقدار 9 دهمی که ما میخواستیم. یعنی میشه گفت CV که ما استیمیت کردیم عدد نسبتا دقیقی بوده. حالا اینجا میتونیم برنامه‌مون رو یک ریستارت بکنیم. ببینید وقتی که شما این گزینه ریستارت رو میزنید اتوماتیک میره برنامه رو برمیگردونه به آخرین اسنپ شاتی که سیف کرده بود و این هم یک روشی هست که ما بخوایم برنامه رو بدون اینکه ببندیم به حالت قبل از رانمون برگردونیم. ولی خب باید خیلی حواستون باشه که یک وقت به حالت اشتباهی برنامه رو این برنگردونه و برای حالتایی که مد نظرتون هست همیشه یک اسنپ شاتی با اسم جداگانه سیف کرده باشید و همون رو لود بکنید. خب ما اینجا مجددا فرم سایکل اورگانایزر رو بالا میاریم و تو قسمت CV بلو داون مثلا این عدد رو بزرگتر میکنیم 4 ضرب در 10 به توان -6 و مجددا فرم فشار رو میاریم و یک ران میگیریم برنامه. خب میبینیم که اینجا اگر ما دیتا ها رو بیاریم تقریبا به اون 9 دهمی که میخواستیم بسترمون توی 60 ثانیه میرسه. پس این CV مناسب این استپ ما هست. میتونیم برنامه رو دوباره به حالت ریستارت در بیاریم. مجددا یک سیف هم از برنامه بگیریم و استپ بعدیمون رو تعریف بکنیم. دوباره با زدن گزینه اد استپ میتونیم یک استپ دیگه تعریف بکنیم که دیتاهاش رو در واقع اومده از استپ 2 کپی کرده. اسم این استپ رو میذاریم پرج و 40 ثانیه هم برش در نظر گرفتیم. خب توی این استپ ما میایم والو پرجمون رو باز میکنیم و خب میخوایم یک فلو ریتی به جریان پرجمون بدیم، پس اون رو روی حالت 3 قرار میدیم و اینجا باید فلو ریت پرج رو تعریف بکنیم که میشه این گزینه. فلو ریتی که مد نظر ما هست 1% از جریان فیدمون میشه، یه چیزی مثلا بیشتر از 30% اون که میشه 2.7 ضرب در 10 به توان -8 و والو ویستمون رو هم اینجا دیگه لازم نیست به صورت CV تعریف بکنیم و اون رو به صورت فولی اوپن در نظر میگیریم، چرا که دیگه مشکلی نیست اگر والو ویست ما به صورت کامل باز باشه و جریان پرج بتونه راحت ازش عبور بکنه. خب فقط استپ آخر ما مونده که پرشرایزیشن هست و این استپ 20 ثانیه هست. تو قسمت منیپولیتد هم اینجا باید شیر پرجمون رو ببندیم چرا که دیگه با پرج کاری نداریم، همینطور شیر ویست رو هم ببندیم و شیر پروداکتمون هم که باید بسته باشه که هست و اینجا باید شیر فیدمون رو باز بکنیم. حالا اینجا شما 2 تا آپشن دارید، یکی این که در واقع شیر فیدتون رو با عدد 3 باز بکنید، یعنی یک فلو ریتی بهش بدید که این مرحله افزایش فشار یا همون پرشرایزیشن رو از پایین
بستر برای شما انجام بده. یکی دیگه این که اون رو با 2 باز بکنید و بهش یک CV بدید. اصولا توی مراحلی که شما کاهش فشار و افزایش فشار و اینها داری، بهتر اینه که با CV بیاید والوتون رو تنظیم بکنید تا اینکه بخواید با فلو ریت تنظیم بکنید. و بنابراین من اینجا اون رو 2 گذاشتم و CV والو فید رو هم اینجا اضافه میکنم. از اونجایی که مدت زمان پرشرایزیشن ما برابر هست با بلوداون ما و مقدار دلتا پیمون هم یکی هست، یعنی اونجا از 10 بار میخواستیم برسیم به 9 بار و اینجا از 9 بار میخوایم برسیم به 10 بار، میتونیم همون CV والو رو اینجا برای این هم در نظر بگیریم و چک بکنیم که آیا به درستی کار میکنه یا نه. خب حالا که ما همه استپ ها رو تعریف کردیم، اینجا گزینه جنریت رو میزنیم. خب یه نکته‌ای که داشت یادمون میرفت این بود که ما میخواستیم استپ پرشرایزیشنمون با گاز متان خالص انجام بشه. یعنی در واقع درسته که با جریان فید میخوایم اون رو انجام بدیم، ولی خب فید ما کسر مولی اجزایش به صورت 62 صدم متان و 38 صدم CO2 هست دیگه، ولی ما میخوایم با متان خالص بیایم پرشرایزیشن رو انجام بدیم. بنابراین میایم این دوتا کسر مولی رو اینجا کپی میکنیم و توی استپ 4 مون پیست میکنیم. یه راه دیگه این که شما میتونید از استپ های مختلف متغیر اضافه بکنید به یک استپ دیگه، در واقع همین هست. به صورت کپی پیست راحت میتونید که متغیرها رو جابجا بکنید. اینجا کسر مولی CO2 رو 0 و کسر مولی متان رو توش 1 میدیم. و خب این بعدن که خودش وارد مرحله جذب میشه، مجددا به حالت دیفالتش ریست میشه و خب چون این تغییر رو دادیم باید مجددا سایکلمون رو جنریت بکنیم و حالا میتونیم که ببندیمش. و میبینید که اینجا گفته که سایکل 1 ما اکتیویت شده. خب حالا اگه من اینجا توی قسمت فلوشیت برم، میبینید که اینجا یک سایکل 1 هم برای ما اضافه شده که در واقع این علامتی که روش هست علامت اکتیو بودنش هست و اگه من روش کلیک راستم بکنم میبینید که تیک گزینه اکتیوش خورده. اگه من اینجا روی گزینه ادیتش بزنم، میبینید که یک پنجره‌ای برای من باز میشه. توی این پنجره شما کدهایی رو میبینید که مربوط به تمامی مراحلی هست که توی سایکل ارگانایزر تعریفشون کردی. در واقع اینجا مشخص میشه که سایکل ارگانایزر شما نقشش چی بوده. سایکل ارگانایزر شما به عنوان یک رابط گرافیکی برای شما عمل میکرده که به جای اینکه شما بیاید خودتون همه این مراحل رو به صورت کد به نرم افزار بفهمونید، با یک سری حالا دکمه ها و مقادیری که توی سایکل ارگانایزر اضافه میکردید، این کدها رو به نرم افزار بشناسونین و اینها رو خودش برای شما تولید بکنه. بنابراین میتونستید مثلا خودتون بیاید همه این کدها رو از صفر بنویسید و دیگه از اون رابط گرافیکی استفاده نکنید. یا اینکه حتی میتونید وقتی که سایکل رو تشکیل دادید، مثلا یکی از استپ هاتون رو بیاید اینجا یک تغییراتی بهش بدید. مثلا اینجا نوشته که اون شرطی که ما برای پاس کردن سیمولیشنمون داریم به چه صورتی هست. اگر شما شرطی رو تعریف کرده باشید توی سیمولیشنتون، میاد به اینجا اضافه میکنه و اون وقت میتونید اون رو اینجا مودیفای بکنید. یا حالت دیفالتش شرطش همون اتمام تایم هست. الان توی این حالت میتونید همه اینها رو در صورت نیاز تغییراتی رو روشون اعمال بکنید. خب حالا من این رو میبندم و یک دور برنامه رو سیو میگیرم و ایران از اون میگیرم. خب ببینید که استپ پرشرایزیشن ما هم بدون مشکل اینجا ران شده. حالا اگر نمودار فشارمون رو من لود بکنم، میبینید که اون CV که بهش دادیم به درستی عمل کرده و توی 20 ثانیه تونسته فشار بستر ما رو مجددا به فشار مرحله ادزورپشنمون که همون 10 بار حدوداً هست برگردونه. و اینجا هم اگه عددش رو چک کنیم مشکلی نداره. مثلا یه موردی که شما باید در نظر بگیرید اینه که توی استپ پرشرایزیشن بسترتون اوور پرشرایز نشه و فشار بستر شما بیشتر از فشار مرحله جذبتون نشه که توی استپ بعدی سایکلتون به مشکل نخوره. من این رو میبندم، مجددا یک ریستارت میکنم نرم افزار رو
خب اینجا ما چون سیکلمون به درستی ران شده بود میتونیم که یک اسنپ شات ازش بگیریم و اون رو به اسم فرش بت سیو بکنیم و الان میتونیم که بقیه پلات هایی هم که توی این سوال مد نظرمون بود رسم بکنیم رو فرم هاشون رو اضافه بکنیم. به عنوان مثال من الان فرم فشار رو میارم تا در واقع 2 تا نقطه دیگه هم به اون اضافه بکنم. میتونیم بیشتر از 2 تا نقطه مثلا بهش اضافه بکنیم. مثلا نقطه 15 رو، همینطور نقطه 10 رو و نقطه 5 و نقطه اول بستر. خب این رو میبندم و یک فرم هم برای تمپریچر رسم میکنیم. میتونید که قبل اینکه اینها رو وارد نمودار کنید واحدشون رو به سلسیوس تغییر بدید. نقطه 20، نقطه 15، نقطه 10، همینطور نقطه 5 و اول بستر. نمودار بعدی که میخوایم رسم بکنیم در واقع مول فرکشن ها هستن که مول فرکشن نقطه 20 کربن دی اکسید و متان رو میخوایم رسم بکنیم. در واقع این نقطه 20 که ما داریم رسم میکنیم همون نقاطی هست که کسر مولی محصول ما رو میسازن. بنابراین میتونستیم که از توی محصول هم رسم بکنیم و تفاوتی ایجاد نمیکرد. خب من این رو میبندم. گراف بعدی هم میخوایم لودینگ CO2 رو بر حسب زمان رسم بکنیم. اون هم میتونیم توی 5 تا نقطه در واقع رسمش بکنیم. خب قبل اینکه 2 تا پلات پروفایلمون رو رسم بکنیم میخوایم ببینیم که این سیکل ما بعد از گذشت چند تا سیکل به حالت steady state میرسه. دیفالت فرممون رو باز میکنیم و توی قسمت سایکل آپشن تعداد مکسیموم سایکل رو روی 20 قرار میدیم و اینجا تیک سایکلیک steady state تست رو میزنیم. حالا اینجا تولرانس برنامه رو میتونید متناسب با نیازتون کم و زیاد بکنید، ولی فعلا روی همون عدد دیفالتش قرار میدیم و این رو میبندیم. خب من اینجا یک ران داینامیک از برنامه‌مون میگیرم. میبینید هر بار که در واقع یک سیکلی تموم میشه ارور مربوط به اون سیکل رو اینجا ما مشاهده میکنیم که نرم افزار گزارش کرده. این خطایی که میبینید اینجا وقتی موقع محاسبه گیر میکنه و اونها رو گزارش میکنه به چه صورتی هست، یعنی به عنوان مثال الان اینجا بعد از 1076 ثانیه بذارید من اینجا نرم افزار رو پاز بدم، به یک سری خط میرسه که میگه number of iteration ها به اون حالت ماکسیمومش رسیده و نتونسته که حل عددی رو ادامه بده. خب اون تیک سایکلیک استدی استیت تستی که ما زده بودیم باعث میشد که بعد اینکه هر سیکل ما تموم بشه اینجا خطای متریال بالانس ما و خطای ترمال بالانس ما گزارش بشه و هم مقایسه بکنه ببینه آیا این خطاها هر موقع هر دوشون از اون مقدار تولرانس ما کوچیک‌تر بودن برنامه رو متوقف کنه و بگه که این سیکل استدی استیت شما هست. حالا اگه ما الان خطاها رو یک بررسی بکنیم می‌بینیم که مثلا خطای جرمی ما الان تو اوردر -2 بوده وقتی شروع شده برنامه، بعد اومده تو اوردر -3 همینطور کوچیک‌تر شده 4.5 ضرب در 10 تا -3، بعد 3.7 و 3 رسیده و اینجا به 1.3 رسیده و مجددا روی همین خطا مونده و همینطور دیگه از اینجا به بعد به مشکلات عددی خورده. این نشون میده که برنامه تا یه جایی تونسته خطا رو کوچیک بکنه ولی یه جایی به بعد توی استپ پرشرایزیشن به مشکل خورده. خب با توجه به نمودار فشاری که ما در واقع داریم میتونیم حدس بزنیم که احتمال داره اگر ما یک ذره CV
استپ پرشرایزیشنمون رو کوچیک‌تر بکنید، این استپ راحت‌تر انجام بشه و مشکل عددی ما حل بشه. برای همین میایم برنامه رو یک بار به اسنپشات فرش بد دوباره در میاریم و یک ران اینیشیالیزیشن از برنامه میگیریم و توی سایکل ارگانایزرمون میریم و CV والومون رو روی 2 ضرب در 10⁻⁻6 میذاریم از مقدار 4 ضرب در 10⁻6 که اول بود. خب اون تیک سایکلیک استدی استیت رو هم باید بزنیم. توجه بکنید که وقتی که شما اسنپشاتی رو لود میکنید، تمامی اون تنظیمات حتی توی تنظیمات سایکل ارگانایزرتون هم به حالت اون اسنپشات میره. مثلا وقتی ما اونجا اون تیک رو نزده بودیم، این تیک دوباره برداشته شده بود و برای من بعد دوباره میومدم و این تیک رو میزدم. خب یک دور مجددا ما خوبه که برنامه رو چک ان اینیشیال بکنیم و ران اینیشیالیزیشن بگیریم. چون ببینید وقتی شما از اسنپشات های مختلف لود میکنید برنامه رو، خیلی موقع ممکنه که یک سری مقادیر مجددا روی جریان ها و یا وید هاتون سیو بشن. بهتره که حتما حواستون باشه برنامه رو اینیشیالیزیشن بکنید و بعد ران بگیرید، چون یهو میبینید یه برنامه‌ای که شما هیچ تغییری روش ندادین رو مجددا ران میگیرید و مشکل میخورید. معمولا اینجور مشکل‌ها هم به خاطر همین سیف شدن مجدد متغیرها روی همدیگه هستن. خب حالا یک ران داینامیک از برنامه میگیریم. خب ببینید که دیگه اون مشکلی که ما توی پرشرایزیشن داشتیم رو اینجا نداریم و اون مشکل عددی که توی 1070 ثانیه به بعد هم بود دیگه دیده نمیشه. خطاهای عددیمون هم داره کوچیک‌تر میشه. الان به 1 ضرب در 10⁻⁴ رسیده. می‌بینیم که خطای ما از تولرانسمون هم کوچیک‌تر شد و این نشون میده که برنامه ما الان به جواب نهایی کانورج کرده و هر سیکل ما هم 120 ثانیه بود دیگه. یعنی در واقع بعد از گذشت 18 تا سیکل ما مسئله‌مون به حالت استدی استیت رسید. خب حالا میتونیم که گراف فشار رو با هم دیگه بررسی بکنیم. وقتی من این رو باز میکنم، حالت دیفالت میاد آخرین سیکل رو نشون میده. میبینید که استپ پرشرایزیشن ما با یکم کوچیک کردن CV والومون ایرادی توش به وجود نیومد و اون فشار ماکسیمومی که میخوایم رو داره بهش میرسه. فقط در واقع اون شیبش هست که یک میزان کمتر شده و توی حالت قبلی یک ذره شیب تندتری داشت. خب حالا اگه من بیام اینجا گزینه زوم فول رو بزنم، میبینید که برای هر 18 تا سیکل میتونم نمودار فشار رو داشته باشم که در واقع از 10 بار شروع میشه، بعد اینجا به اون 9.85 که فشار محصولمون بود میرسه و اینجا توی استپ بلو داون میاد مجددا روی 9 بار و توی استپ پرشرایزیشن هم مجددا میره به اون 10 باری که فشار ادزورپشن ما هست. خب من این رو میبندم و بقیه پلات هامون رو هم با هم یک بررسی میکنیم. پلات مول فرکشن ها رو اینجا داریم که اگه اون رو هم من زوم فول بکنم، میتونم بیام اینجا توی پراپرتیز و قسمت اکسیس مپ گزینه اول رو بزنم. خب من میتونم این رو در واقع اینجا برای سیکل آخرمون رسم بکنم که از ثانیه 2040 تا 2160 بود و مثلا اینجا ایگرگ اکسیسمون رو هم یک ذره کوچیک‌تر بکنم بازش رو تا قسمت CO2ش به صورت واضح دیده بشه. خب اینجا میبینیم که توی استپ ادزورپشن داره CO2 ما تو بستر ما زیاد میشه که مورد انتظار ما هست به دلیل اینکه CO2 جذب بستر میشه. توی اون 20 ثانیه بلو داون میبینیم که اینجا به بالاترین حد خودش میرسه. به این دلیل هست که توی استپ بلو داون داریم با کاهش فشار CO2 ها رو از دانه ها خارج میکنیم و بعد توی استپ پرج اونها رو با گاز شستشو از بستر خارج میکنیم و توی استپ پرشرایزیشن هم به دلیل اینکه داریم گاز متان خالص به بستر میزنیم، غلظت CO2 مون طبیعتاً پایین میاد. و اگه من الان این رو بین 95 صدم
و 1 هم رسم کنم، می‌بینید که گراف مربوط به متان هم داره یک روندی دقیقاً برعکس اون رو طی میکنه. خب گراف بعدی که رسم کرده بودیم گراف لودینگ CO2 بود. خب اگه من اینجا این رو یک ذره لیمیتش رو کوچیک‌تر بکنم، مثلا 2×10⁻⁴ اکسیسمونم باید از 2040 تا 2160 باشه. خب میبینید که اینجا ما داریم قسمت ادزورپشنمون رو هم مشاهده میکنیم که در واقع چون گاز خوراک از پایین بستر وارد میشه، نقطه اول ما سریعا اشباع میشه و بعد میبینیم که نقطه پنجم بسترمون بالا رفته ولی خب باز به حد اشباع نرسیده، یعنی از نقطه اولمون کمتر هست و همچنین نقطه دهم به بعدمون هم لودینگشون خیلی بالا نرفته. این نشون میده که در واقع قسمت زیادی از بستر ما تو این مسئله مورد استفاده قرار نمیگیره و معمولا توی طراحی بسترهای جذب یکی از فاکتورهایی که مورد بررسی قرار میگیره این هست که طول مقدار استفاده نشده ی بستر شما یک میزان قابل قبولی باشه و بیش از اندازه نباشه. و بعد توی استپ پرچ هم میبینیم که W ما تخلیه شده و پایین اومده و در نهایت توی استپ پرشرایزیشن هم به پایین ترین حد خودش رسیده. پس نمودار لودینگ ما هم داره روندی مطابق انتظار ما طی میکنه. خب حالا نمودار تمپرچر رو هم یک بررسی بکنیم. میتونیم که اون رو برای سیکل آخر بگیم رسم بکنه و همچنین اون رو بگیم که با یک اکسیس رسم بکنه. خب اکسیسمون هم میتونیم یک ذره گرید اینتروالش رو بزرگتر بکنیم که مشخص تر باشه. همونطور که انتظار داریم توی استپ جذب دمای نقطه اول ما به دلیل آزاد شدن گرمای جذب بالا میره، ولی به دلیل اینکه با گاز خوراک تماس داره سریعا هم خنک میشه. ولی نقطه پنجم ما به دلیل تماس کمتر با گاز خوراک و همچنین آزاد شدن گرمای جذب میبینیم که دماش همچنان بالا رفته و خنک نشده، ولی از نقطه دهم به بعد همونطور که توی پلات لودینگ هم با هم دیگه مشاهده کردیم به دلیل اینکه از نقطه 10 به بعد ما جذب زیادی از کربن دی اکسید انجام نمیده، دمای اون هم میبینید که اینجا بالا نرفته. توی استپ بلو داون ما اینجا کاهش دما رو داریم توی نقاط و این کاهش دما خب به دلیل کاهش فشاری هست که توی بستر ما انجام میشه و توی استپ پرشرایزیشن هم میبینید که مجددا ما افزایش دما داریم که اون هم به خاطر افزایش فشار هست. حالا همونطور که ما دیدیم پس توی این مسئله ما مقدار قابل توجهی از بستر ما مورد استفاده قرار نمیگیره. و اگه بیایم پیوریتی متان توی پروداکتمون رو هم نگاه بکنیم که در شبیه سازی های داینامیک شما میتونید از قسمت دیفالت فرم و گزینه رپورت اسکرول رو که بیارین پایین توی قسمت سایکل اوریج که حالا اینجا مربوط به کامپوزیشن های فوروارد هست میتونید پیوریتی اوریج فوروارد رو مشاهده بکنید. این متغیرهایی که با سایکل شروع میشه همشون اگه دقت بکنید آخرشون نوشته over last cycle و در واقع اینها برای ما ارجحیت دارن، چرا که ما همیشه محاسبات رو برای سیکل آخر و برای سیکل steady stateمون میخوایم، نه اون سیکل‌های اولیه که تازه برنامه داره شروع به کار و حل کردن معادلات میکنه. حالا اینجا این نگاه بکنید ببینید که پیوریتی متان خیلی نزدیک به 1 هست و این خب دقیقاً داره همین رو میرسونه که بستر ما اصلاً از CO2 غلظتش بالا نمیره و مقدار خیلی کمی CO2 توی محصول ما وجود داره. حالا به عنوان تمرین با استفاده از تایم استپ جذب و همچنین فلو ریت فیدتون که جفتشون رو باید توی سایکل ارگانایزر در واقع تغییر بدید، بیاید به این دوتا رو جوری تغییر بدید که پیوریتی متان توی مسئله به جای 99.7% به 95% کاهش پیدا بکنه و تولرانس رسیدن به حالت استدی استیت رو هم توی سایکل ارگانایزر 5 ضرب در 10⁻⁴ در نظر بگیرید.
و بعد که تونستید در حالت استدی استیت به 95% متان و 5% CO2 برسید، نمودارهای دما و لودینگ رو که ما اینجا رسم کردیم و تحلیل کردیم رو مجددا رسم بکنید و با نمودارهایی که ما توی این حالت رسم کردیم و با هم دیگه تحلیل کردیم مقایسه بکنید. پلات آخری که میخوایم با هم دیگه رسم بکنیم یک پروفایل پلات هست و در واقع پروفایل ایگرگ CO2 یا همون مول فرکشن CO2 هست که باید توی پروفایل وریبل بریم، همونطور که توی مثال اول با هم دیگه داشتیم و اینجا میتونیم که از داخل بستر ایگرگ CO2 رو انتخاب بکنیم. گفتیم که فرقی نداره برای چه نقطه‌ای باشه، اسمش رو میذاریم ایگرگ CO2 و اینجا اون عدد 18 رو تبدیل به ستاره میکنیم تا برای همه نقاط در واقع در نظر گرفته بشه. و اینجا باید طول بستر رو حالا انتخاب بکنیم که از قسمت براوز میایم و بد رو انتخاب میکنیم، فایند رو میزنیم تا انتخابایی که برامون میاره محدودتر باشه و اینجا اکسیال دیستانس رو کافیه یک دونشون رو درگ اند دراپ بکنیم و اسم این رو میذاریم X مثلا و میبینید که بای دیفالت خودش به صورت ستاره در اومده. حالا کافیه که این رو توی قسمت پلات و این رو توی قسمت X اکسیس قرار بدیم و توی تایم ستینگ هم ما میخواستیم که انتهای هر استپ بیایم اینها رو رسم کنیم. به عنوان مثال ما سیکل آخرمون از ثانیه 2040 تا 2160 انجام شده، بنابراین از 2040 اگه 40 ثانیه بریم بالاتر استپ جذبمون تمام میشه که میشه ثانیه 2080 و ثانیه 2100 هم لو داونمون تمام میشه، ثانیه 2140 هم پرجمون تموم میشه و ثانیه 2160 هم پرشرایزیشنمون تموم میشه. اپلای رو میزنیم و اوکی میکنیم. خب اگر من این رو بزرگ بکنم میبینید که پلات پروفایل ایگرگ ما هم رسم شده. انتهای استپ جذب رو شما با خط آبی دارید میبینید که هرچی به سمت ابتدای بستر بریم بسترمون از CO2 کسر مولیش بالاتر هست و هرچی به سمت انتهای بستر میره پایین تر میاد. میشه گفت تقریبا از نصف اونور بستر دیگه استفاده ای نشده ازش. تو انتهای بلو داون هم میبینید که پایین بستر ما غلظت CO2 توش بالاتر هست و اون هم باز به این دلیل هست که ما کلا توی ابتدای بسترمون جذب بیشتری داشتیم و CO2 بیشتری بیرون زده و انتهای بستر ما خب تمیزتر بوده. و یک نکته دیگه اینه که میبینید که بستر ما نسبت به چیزی که توی انتهای مرحله جذب بوده خیلی تمیزتر شده و نشون میده که آلاینده ها از پایین بستر خارج شدن. و انتهای استپ پرجمون هم میبینید که باز مجددا کسر مولی CO2 پایین تر میاد چرا که بستر داره شستشو پیدا میکنه و انتهای پرشرایزیشن هم میبینید که غلظت CO2 توی بستر ما به پایین ترین حد خودش رسیده، مخصوصا توی ابتدای بستر چرا که فید ما داره از پایین بستر وارد میشه. به همین صورت شما میتونید پروفایل WSCO2 رو هم رسم بکنید و اون رو هم به عنوان تمرین به خودتون واگذار میکنید. خب توی این مثال ما یاد گرفتیم که چطوری میتونیم یک اینترمدییت فلو شیت رو رسم بکنیم و با کاربرد وید ها توی شبیه سازی آشنا شدیم، همچنین کاربرد ولو ها. با سایکل ارگانایزر آشنا شدیم و دیدیم که چطوری میشه ما توش بیایم سیکل ها رو تعریف بکنیم و پارامترهایی که توی سیکلمون باید تنظیم بشن رو مقدارشون رو اونجا مدیریت بکنیم و همچنین چجوری میتونیم که مشخص بکنیم که با چه تولرانسی و چه ماکسیموم سیکلی برنامه بیاد انقدر اجرا بشه تا اینکه به سیکل استدی استیت برسه. و همچنین دیدیم که چطوری میتونیم برای سیکل آخرمون پیوریتی رو از جریان پروداکتمون بخونیم و با بقیه پارامترهایی که توی رپورت داینامیکمون وجود داره هم توی آموزش‌های آینده آشنا میشیم. توی این مثال با جریان‌های جداگانه و بستری که هیچ اینتراکشنی با یونیت دیگه‌ای نداره تونستیم که یک سیکل 4 مرحله‌ای PSA ساده رو با هم دیگه شبیه سازی بکنیم و نگاهی داشته باشیم به ماهیت هر کدوم از استپ ها و دیدیم که چه تأثیراتی روی پارامترهای مهم شبیه سازی ما میگذارن. و همچنین یاد گرفتیم که چطوری میتونیم CV ولو هامون رو با استفاده از امکان CV استیمیتور نرم افزار تنظیم بکنیم و مراحل بلو داون و پرشرایزیشن رو به صورت دلخواه خودمون
اجرا کنیم. اگر که این مثال رو بتونید خوب متوجه بشید، مثال‌های آینده برای شما راحت‌تر خواهند بود. توی مثال آینده میخوایم با هم دیگه سراغ فلوشیت فول سایکلیک بریم، اما اپروچ تک بسترش مد نظرمون هست و میخوایم یک سیستم PSA رو بررسی بکنیم که این بار به جای جریان‌های جداگانه دارای اینتراکشن هست و اون اینتراکشن ها رو ما با واحد اینتراکشن بررسی میکنیم.